سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. امروز میخوام یه دسر خیلی خوشمزه درست کنم که میدونم همتون عاشقشید. دسر زعفرانی، یه دسر بسیار خوشمزه با عطر و طعم بستنی سنتی زعفرانیه. به شدت پیشنهاد میکنم این دسر خوشمزه و مجلسی رو درست کنید و تو مهمونی هاتون ازش استفاده کنید. درست کردنش هم بسیار سریع و آسونه و به راحتی آماده میشه. برای درست کردن این دسر خوشمزه ابتدا قالب رو کمی چرب میکنم و داخل یخچال قرار میدم. 20 گرم ژلاتین معادل 3 قاشق غذاخوری سرپر رو به نصف لیوان آب سرد اضافه میکنم. وقتی که اسفنجی شد اون رو روی بخار کتری قرار میدم تا کاملا حل شه. حالا 3 لیوان شیر رو داخل یه قابلمه میریزم. و نصف لیوان شکر بهش اضافه میکنم. شما میتونید طعم شیر و شکر رو بچشید. اگر شیرین تر دوست داشتید مقدار شکرش رو کمی زیادتر کنید. من چون دوست دارم دسر کم شیرین باشه همین مقدار شکر برای من کافی بود. قابلمه رو روی حرارت ملایم قرار میدم. کمی هم میزنم. همین که شکر حل بشه کافیه، لازم نیست که شیر به جوش بیاد. قابلمه رو از روی حرارت برمیدارم. به 200 گرم خامه صبحانه احتیاج داریم. من مقداری از مخلوط شیر و شکر رو به خامه اضافه می کنم و هم می زنم. وقتی رقیق تر شد اون رو داخل قابلمه می ریزم و دوباره به مخلوط شیر و شکرمون اضافه می کنم. حالا خوب هم می زنم تا مایه دسرمون کاملا یک دست بشه. 1/4 قاشق چایخوری وانیل می ریزم. و همینطور ژلاتین رو که کاملا حل شده و شفاف شده رو اضافه می کنم و هم می زنم. 1/4 لیوان گلاب اضافه می کنم و مجددا کمی هم می زنم. حالا برای اینکه مایه دسرمون یک دست بشه و دسر شفافی داشته باشیم مایه دسر رو از صافی رد می کنم. دو تا 3 قاشق غذاخوری زعفرون دم کرده غلیظ به مایه دسرمون اضافه می کنم. از 1 قطره از زعفرون هم نمیشه گذشت. تموم زعفرون رو به دسر اضافه می کنم. من برای اینکه دوست دارم پره های زعفرون داخل دسر دیده بشه توی این مرحله زعفرون رو اضافه کردم. ولی اگه شما دوست دارید دسرتون کاملا یک رنگ بشه زعفرون رو به مایه دسر در مرحله قبل اضافه کنید و بعد از صافی رد کنید که پره های زعفرون داخل دسر دیگه نیاد. حالا مایه دسر رو داخل قالب میریزم. دوستان آموزش های متنوعی از کیک، دسر و شیرینی داخل کانال هست. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید و عضو کانال شید. زنگ رو هم بزنید تا اگر ویدیوی جدیدی گذاشتم مطلع شید. قالب رو به مدت 8 ساعت داخل یخچال قرار میدم تا دسر کاملا ببنده. بعد از این زمان همونطور که میبینید دسر کاملا بسته شده. با دست به این صورت دسر رو از دیوارهای قالب جدا میکنم. وقتی که دسرمون کاملا آزاد شد ظرف سرو رو روی قالب قرار میدم و قالب رو برمیگردونم. و تمام، دسر خوش رنگ و خوشمزه زعفرونی ما آماده شد.
از مقداری پودر پسته برای تزیین استفاده می کنم و دور تا دور دسر می ریزم. امیدوارم که این دسر زعفرونی خیلی خوشمزه رو که مزه بستنی سنتی زعفرونی میده رو حتما درست کنید و ازش توی مهمونی هاتون استفاده کنید. خیلی ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید.